مشکل ما مدرسه خوب روحانه. خب اون که ماهی 100,000 تا نیاز نداره. تو برو کار کن، ولی جایی کار کن که بهت انقدی حقوق بدن که واقعا حقته. اوه، چرا اینجوری میگی؟ پس واسه این ناراحتی که برای چی قراره حقوقم انقدر باشه؟ دیوونه شدی؟ من برای این ناراحتم؟ ناراحتیم از اینه که نتونستم خوشبختت کنم. خودم هم اون 1,000,000 رو نگرفتم چون حقم نبود. دارم سعی میکنم اینو به تو هم بگم. پولی که حقت باشه اون حقوقته و پولی که حقت نباشه اون قیمتت میشه. بیا بگیر. همه اینا رو پسش بده. بهشم بگو تو نظر بدی نسبت به زنش داری. نمیشه باها دوست بود. برو دیگه. برای چی به هم زل زدی؟ قبل اینکه رو من قیمت بذاره به مو پیش پرداخت داده. اگه بهش پس بدی میفهمه که من کالای فروشی نیستم. من فکرامو کردم. سر کار نمیرم. روحامو میفرستم یه مدرسه ارزون. بازم خوشحال نشدی؟ تو هم خوشحال نیستی. منم میخواستم همینو بگم، ولی تو داری با عصبانیت میگی. حرف همونه مهوش، لحنش فرق کرده. اینا واقعا هدیه نیستن. برای همین میترسم این ساعت رو دستم کنم. به خدا وقتی این گردنبندو میندازی به نظرم قشنگ نمیشی. حرفمو باور کن مهوش، اینا کادو نیستن. اینا خنجرن تو قلب من. آروم باش. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.